السلام علیکم. من در اول نماز تهجد می خواندم، تسبیح ها می زدم. چرا حالا باشد تنبلم؟ فقط خواب می روم، می گویم از جایم نجومم. چرا برای چی این طور شدم نمیدانم. تنبلی یعنی بعضی از عملهای هست که یعنی بعضی از گناه های ما هست که در سوره آل عمران درباره صحبت می رود که پروردگار می گوید آنهایی که به جهاد نرفتن عملهای گناههای آنها سبب شد که آنها را از جهاد باز داشت. بعضی از گناههای ما هست که اون گناهها سببی پیش راه نماز تهجد ما را میگیرد، سببی قرآن را نآموختن ما می شود. وقتی که شما گفتید با کارهای ثواب من هیچ موفق نمی شوم، جستجو کنید در گناه های خود. شاید یک گناه های پنهانی داریم، وای که از دست تلفن ها که چقدر تلفن ها آمد و گناه های پنهانی ما هم زیاد شد. وقتی که شما شاید یگان چیزهای تماشا میکنید، شاید بعضی از نیتهای دارید، شاید یک کارهای دارید که اون سبب می شود که به نماز تهجد موفق نشوید. در خاطرم هست که از سخنهای علما بود که به خاطر یک گناه هم میگویند من چندین سال لذت نماز تهجد را نتوانستم بچشم. یعنی گناه ها سبب می شود که ما به عملهای ثواب موفق نشویم. وقتی این گناه هستید حتما جستجو کنید که در کجا شما چه گناهی دارید و هر چی زیاد استغفار کردید، هر چی زیاد توبه کردید، هر چی زیاد خود را مجبور کردید به عملهای ثواب، پروردگار برای شما دوباره لذت و آن ثواب نماز تهجد را نصیب میکند. سوال دیگر، استاذه در زندگی عائلوی همین قدر کوشش میکنم که با شوهرم جنجال نشود، موفق نمیشوم. شوهرم انسان خوب هستند، چگونه خودم را اصلاح کنم؟ جنجال در همه خانه ها بود خواهر عزیزم. در جنجال در خانه بهترین خلق بشر به ابی و امی محمد صلی الله علیه و سلم حتی وجود داشت که وقتی که بعض صدای همسرانشان بالای پیامبر بلند می شود، حضرت ابوبکر آمده حتی دختر خود عایشه رو میزنند که تو چرا صدایت رو به پیامبر بلند کرده ایستاده؟ پیامبر حتی یک ماه با تمام همسران خود قهری می شوند. جنجال در خانه بهترین زن دنیا و آخرت، در خانه حضرت فاطمه وجود داشت که حضرت علی قهر کرده از خانه برآمده رفتن. در همه خانه ها جنجال هست، به جنجال زندگی نیست. فقط اینکه جنجال باشد که ما به حرام دست نزنیم، جنجال باشد که ما اون رو حل کرده توانیم، جنجال باشد که پس از جنجال زندگی رو دوام دهیم. اما جنجال در همه خانه ها می شود و این چیز رو به فرزندهایم باید یاد بدهیم که به جنجال زندگی نیست. زندگی یعنی افسانه نیست که تو هرچی میگویی زنت هنگوید یا